درود به شما ماوراپژوهای عزیز. آیا تا الفبای یک زبان رو یاد نگیرید میتونید بنویسیدش؟ پس اینکه در مورد ماورا به چه محتوایی برمیخوریم غیر از جنبه سرگرمیش اهمیتش چیه؟ وقتی نتونیم تشخیص بدیم چه چیزی واقعی یا جعله. برای تهیه این ویدیو آموزشی و گردآوری تصاویر و خاصاً کارشناسی اصالت اونها زحمات زیادی کشیده شده. امیدوارم نهایت استفاده رو ببرید. یک جمله از ایلام باستان وجود داره که همیشه از زبان من خواهید شنید: ترس و وحشت واقعی در ناشناخته هاست، نه آنچه که تو فکر میکنی شناختی. غیبی که ظاهر و ایستا مقابلت بماند دیگه ماورا نیست، بلکه خودت تویی. و اما برترین جمله: ماورا به نقل دیگران وهم و خیال و به دانش چشمان تو ظهور میکند. معنی این جمله رو بفهمید تمامه، چون از جایی میاد که به باور برترین امپراتوری های بین النهرین خاستگاه علوم و کنترل ماورا به شمار میرفته. نکته: شاید بگید چرا اغلب رخنمایی ها و جوهره های فراتبیعی در بالا و آسمان تصاویر هستند؟ ببینید، این چنین نیست که جوهره ها فقط در قسمت های بالایی عکس ثبت شده باشند، بلکه جوهره ها و رخنماها همه جای تصویر هستند و چون آسمان رنگ یک نواخت و روشنی داره، اونها بیشتر مشخص هستند با اینکه در تمام عکس وجود دارند. لذا رنگ خاکستری یا تیره اونها در عمق رنگ ها گم میشن و برای ما واضح نیستن. تصویر اول متعلق به جشن‌های 2500 ساله شاهنشاهیه که در بالای تصویر یک رخ وجودی با چشم‌های مینیاتوری و با جزئیات می‌بینیم. چشم‌ها و دهان. تصویر بعدی توضیح جزئیاتش بسیار دشواره، چون دو چهره وجودی چنان به لنز دوربین نزدیک بودن که تمام تصویر رو در بر گرفتن و سخت میشه جزئیاتش رو ساده کرد، مگه برای کسانی که چشم الاف اونها آزموده باشه. اینجا اونقدر این ابزار براشون جالب بوده که به طرز خنده‌داری سرشون رو کردن تو دوربین. فرد اول چشم‌ها، بینی، دهان و فرد دوم چشم‌ها، بینی و دهان. این تصویر مقبره منسوب به کوروش بزرگ. بالا سمت راست تصویر دو چشم برآمده سیاه کاملا واضح و دارای جزئیاته. باید بدونید که چشم‌های برآمده مشخصه شاخصی برای دسته‌ای خاص از جن هاست. میرسیم به یکی از برترین سند عکس‌های فراتبیعی تاریخ. تصویری از یک رودخانه یا مرداب در کناره روستای تاریخی. این تصویر جمعی از نکته‌ها و انواع مخلوقات فراتبیعی رو در خود جای داده. جمعی زیاد از پیلیانفه و پریهای رودخانه. این پری که لبه آب به افراد پشت دوربین خیره شده، سندی زیبا و تاریخی و انکارناپذیره. در تمام تصویر ما شاهد حضور زیادی از پریجنها و پیلیانفه ها هستیم. این پیلیانفه که میبینید سالهای گذشته در نقاط مختلف ثبت و منتشر کردم. این تصویر و الباقی برای ماوراپژوها میتونه آموزشی و پرورشی باشه. کافیه بتونید تکراراً در زمان مناسب روی اون زوم و خیره شده و سعی کنید با تمرکز چشم در اون به دنبال جزئیات بگردید.
رفته رفته متوجه میشید که چه ارتقاء دیداری و رشد براتون اتفاق میفته. چهارپای دو سر. دوستان واقعا چنین تصویری که کیفیتش پایینه اصلا دوست ندارم نظرم و چیستی ماوراییش رو توضیح بدم، اما صرفاً به خاطر پرورش نگاه فراتبیعیتون منتشرش کردم. بهش نگاه کنید. به نظرتون الان اینجا داستان چیه؟ این حیوان چهارپا و اسب نما 2 سر داره. سر به صورت اسب شکل و پشتش سر گاو. حکایتش وصف عجیبیه، فعلا ازش میگذاریم. یک تصویر عجیب که سند عالی برای چشم الفه. در سمت راست مقبره چهره‌ای وجودی که حرفی برای گفتن نمیگذاره. اجزای ریز چشم‌ها مثل سلبیه یا کره چشم تا مردمک، سوراخ‌های بینی تا دهان و تک دندان. آیا جایی برای اتفاقی بودن و تایمینگ میگذاره؟ باورتون میشه اگه بهتون بگم با آموزش صحیح اگر در این موقعیت و ساعت مناسب و خلوت قرار بگیرید ارتباط و ثبت چنین ماورایی امکان پذیره. این عکس از جمله بهترین های اسنادی در چند وجهی بودن جن هاست. عکس از حدود 1 قرن گذشته. در سمت راست مقبره کورش بزرگ جوهره ای از جنیان نمایانه که روی زانوهاش نشسته. محدوده پارسه به دلیل قدمت و باستانی بودنش تراکم ماورایی بالایی داره. این جوهره ماورایی به شکل واضحی رخنمایی میکنه. جوهره جنی با 2 وجه چهره. وجه اول این شکل وجودی، سر با 2 گوش، چشم روی زانوها نشسته و چوب دستی بلند به دستش داره. وجه دوم مادر خانواده سیپار رو یادتونه که روی پیکر جوهره اون پر بود از چشم و چهره. حالا هم جنس اون رو اینجا میبینید. حلقه های پای اون و جایی که ایستاده شاید به شما ثابت کنه اون توی این تصویر همزمان در دنیای الف روی تپه یا بلندی ایستاده، نه روی تخت سنگ های مقبره. ببینید همراهان عزیزم، زمین و زمان در هم تنیده است. جزئیات کشف رمز و رازها و ناشناخته ها هستند. حلقه ها در ایران باستان به چه معنا هستند و حلقه های پای این ماورا و اینجا بودنش یه موضوعی رو روایت میکنه. میذارمش پای خودتون. کسانی که تمرین، مطالعه صحیح و مراقبه عبادی داشته باشن امن میتونن دنیای الف رو ببینن، حتی از طریق یک عکس کم کیفیت. ما در مواجهه با جوهره چند وجهی ماورایی هستیم، موضوعی که زودتر از اینها باید اعلام و انتقال میدادم. ماوراپژوهای عزیز، باید این رو بدونید که ذات ماورا چند وجهیه، یعنی همزمان دارای چند وجود یا ظاهر مختلفن. بله، توضیحش بسیار دشواره. باید همزمان با تصاویر بیشتر تفسیر بشه و خودتون هم باید دنبال پرسش باشید که براتون ساده بشه، چون چند فاکتور مختلف عامل این موضوعه. به طور مثال یکی از فاکتورهای سادهش رو براتون توضیح میدم. امیدوارم درکش براتون پیچیده نشه. در ماورا، اون دسته‌ای که به عنوان جن میشناسید، اول بگم که مذکر و مؤنثشون در ترکیب جوهره یا دودشون با هم تکثیر نسل و همون فرزندآوری میکنن. بارداریشون منحصر به فرده و برعکس انسان 2 یا گاهی 3 قلو بچه دار میشن، نه مثل انسان که پایه‌ای و معمول تک نوزاد بچه دار میشن. از همین رو تا مدتها این فرزندان جن همراه و در ترکیب والدین خود هستن و وقتی به آشکاری جوهره اونها برمیخوریم شاهد چشمها و حتی ظواهر اضافه هستیم.
این یکی از اون دلایل و فاکتورها بود که در مطالعات ماورایی وجود نداره. و تصویر آخر، جانم، این تصویر مام وطن چه خودنمایی میکنه. واقعا این تصویر هم حرف اضافه‌ای در توصیف چشم و دنیای الف نمیگذاره. چشم ها با جزئی ترین جزئیاتش، بینی و حتی ابروها، زیبا بی بدیل. به نظر من این تصویر باید به یک عکس فراگیر و نمادین تبدیل میشد، چه بسا کسی متوجهش نشده. در پایان بدرود یاران.